سلام بچه، به بخش دوم بحث کارآفرینی خوش اومدید. یه کوچولو خلاصه یه بخش قبلی رو ببینید تا ادامه ویدیو رو با هم دنبال کنید. بحث کارآفرینیه. اسمشو میشنویم تو ذهنمون مثلا کارخونه دارای بزرگ و نمیدونم بیزینس های میلیارد تومانی و میلیارد دلاری و فلان و اینا. کسی که عاشق کاری باشه که راه انداخته، عاشق کاری باشه که بهش مشغوله، یعنی اون کارو با عشق داره اداره میکنه، به من ربطی نداره فلان، اینا مسئولیت رو از گردن شما اگر میخواید به معنای واقعی کارآفرین باشید و تو کارتون موفق باشید. هنری فورد با 2 نفر از کسایی که میخواست استخدام کنه تو کار خودش رفت رستوران. بعد از اینکه باشون غذا خورد، حالا یه سمت بالایی میخواست استخدام کنه توی مجموعه خودش، به یه نفرشون گفت خب من با شما نمیخوام همکاری کنم، فقط یه غذا هم خوردن، یعنی یه رستورانی رفتن یه غذایی خوردن. بعد اینکه غذا تموم شد 2 نکته خیلی اساسی بر اساس 2 نکته یکی از اون 2 نفر رو استخدام کرد، دومی رو نکرد. چرا؟ به نفر دوم ازش پرسید خب چی بود شما که اصلا هیچ سوال تخصصی از من نکردی، راجع به کاری سوال، یه نهار معمولی بود با هم خوردیم، سری صحبتای معمولی کردیم و ما بچه اساسی داری نفر استخدام می‌کنی و منو نکردی. گفت 2 مورد اساسی بود. مورد اول اینکه وقتی شما می‌خواستی استیک تو بخوری بدون اینکه مزهش بکنی بهش نمک زدی. این نشون میده که بدون اینکه شما بخوای وارد یه کاری بشی نمیسنجی اون کارو و نسنجیده قضاوت می‌کنی و اون کارو انجام میدی. از نمک پاشیدن قبل غذا این داستانو من گرفتم. و مورد دوم که خیلی مهمه بچه، خیلی مهمه، من به این خودم خیلی معتقدم، تو بحث شخصی و تو بحث کار خودم خیلی با این داستان برخورد کردم با آدم‌های مختلف، اینه که بچه شما اگه یه کارآفرین موفق باشی، کلا یه آدم با شخصیت باشی، بهش گفت شما فقط داشتی به من احترام میذاشتی و به پیش خدمتایی که داشتن برای من غذا می آوردن و برای من داشتن کار انجام میدادن هیچ احترام و توجهی به اونا نمیکرد، در حالی که نفر دوم دائم داشت از پیش خدمتا تشکر میکرد واسه غذا یا هر سرویسی که داشتن به ما میدادن، ولی تو توجهت فقط به من بود. این نشون میده که احترام، شما باید احترام بذاری به تمام کسایی که تو اطرافت هستن، فارغ از اینکه سمتشون چیه، کارشون چیه، و این احترام گذاشتن باعث میشه شخصیت شما بره بالا و تاثیرات خیلی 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 خاص و عمیقی تو کار شما داره. بحث رهبری بچه‌ها توی کارآفرینی. رهبری بچه‌ها یه خصلتیه که ممکنه 2 صورت ما میتونیم بهش نگاه کنیم، اینکه خصلت‌های ذاتی یه نفره یا اینکه اکتسابیه، یعنی یا تو ژنش هست. دیدید بعضیا اصلا همین تو نوجوان هم اصلا دبیرستان مبصره همش طرف، یا وقتی وارد یه گروه میشه یا قدش خیلی بلنده یا یه کاریزمایی داره، همه بهش توجه میکنه، همه بهش علاقه، هد اون مجموعه رو سریع دستش میگیره و شروع میکنه به هدایت کردن اونا. رهبری بچه صرفا ذاتی نیست، اینو مطالعات روانشناسی نشون میده. شما میتونید این خاصیت رو کسب کنید، اکتسابیه، با آموزش میتونید این خصلت رو داشته باشید. همه موارد اخلاقی و صفات ما میتونن، درصد خیلی زیادشون میتونن اکتسابی باشه. رهبری میتونید کسب کنید با آموزش دیدن، با تعامل، با خوندن سرنوشت رهبرای بزرگ، لیدرهای بزرگ، مدیرای بزرگ، میتونید این داستان رو بیاموزید، میتونید یاد بگیرید، میتونید کسب کنید. بنابراین رهبری هم یکی از صفات کارآفرینیه که میشه با آموزش کسبش کرد. خلاقیت و ساختار شکنی، از زاویه دیگه موارد رو دیدن، از نگاه دیگه دیدن. وقتی شما توی کسب بکنید، مثلا دیدی بچه‌ها خیلی هزار نظر، من جای فلانی بودم که مثلا لوازم یدکی ماشین داره، مثلا میزنم تو کار لوازم یدکی چینی، الان ماشین چینی زیاده، یا مثلا فلان کارو میکردم، اینجوری تبلیغ میکردم. وقتی دیدی آدم بیرون کسب و کار یکیه، یه ایده هایی به نظرش میسه و معمولا وقتی که بیرون به کسب و کار نگاه میکنی، ایده هایی به نظر میسه که طرف چون تو این کاره ممکنه برو بابا مثلا من 10 سال دارم این کار انجام میدم، 5 سال تو کار خرید فروش 912 این آقا اومده به من تز داده، من از همه تزا، از همه پیشنهادها استقبال میکنم. ما الان داریم با آقا مهدی ویدیو میگیریم، اگه ویدیوهای ما موفقیتی داره معمولا بخاطر اینکه با هم تعامل میکنیم، ایده میدیم، مهدی ایده میده، من ایده میدم، یه ریلزی تو اینستاگرام میسازیم، یه ویدیو تو یوتیوب درست میکنیم که وایرال میشه، دیده میشه. خلاقیت، از نوع جدیدی بیان کردن مطلب، اگه آموزش داری میدی، تو کار آموزش هستی، از یه زاویه جدیدی آموزش تو بدی، از یه زاویه‌ای که کسی تا الان نداره. سیخ وای نسی جلو دوربین بیای بگی
آقا اینجوریه این مطلب ارائه بده، این کلاس درس. خلاقیت، شوخی بذاری توش، با مشتری تعامل خاص بکنی، با اسم کوچیک صدا بزنی برای بحث فروشندگی و تو خیلی موارد دیگه تو بحث فروش روش‌های فروش جدید بیاری که کسی تا الان بهش بحث نداشته و موارد مثالای دیگه. حالا تو عنوانای دیگه اگه سخت کوشی، همون مطلبی که بهتون گفتم، اگه علاقه به کار داشته باشی خسته نمیشی از اون کار، ادامه میدی. اگه شکست بخورید پا میشی دوباره ادامه میدی. نظرات دیگران واسط خیلی اهمیت نداره، کار خودت بر اساسی که هست و از اصولی که یاد گرفتی و تجربه کردی ادامه میدی. خب دوستان، ارتباطات یه بخش دیگه و خیلی مهمی از کار شماست. رابطه ها تو کار خیلی مهم هستن بچه، به این نکته خیلی توجه کنید. ارتباط داشتن و اعتبار داشتن تو کار خیلی مهمه. شما وقتی توی کسب و کاری شروع میکنید یا توی کسب و کار به یه جایی به یه لولی میرسید، تو مقایسه من باز توی کار خودم میارم مثال میذارم واسهتون. مثلا الان من خطی هستش که مثلا 200 میلیون 300 میلیون معامله میشه، با یه تلفن به طرف میگم آقا جون اینو سندشو بزن پولش با من. این از کجا ناشی میشه؟ یعنی شما با یه تلفن 300 میلیون 500 میلیون اعتبار رو دارید جابجا میکنید. این به مرور زمان شکل گرفته. یعنی اینکه شما اول مثلا یه معامله کردی با طرف 20 میلیون، یه معامله کردی با طرف 10 میلیون، فرض کن هد کار شماست توی اون رشته که شما شروع کردی یا وارد بیزینسش شدی. من الان آدمای مختلف، دفترهای مختلف هستن تو تهران یا تو کرج، تو زمینه کاری خودم تو واسه سیم کارت 912 با یه تلفن مثلا میگیم 300 میلیون 500 میلیون، خط 800 میلیونه، با یه تلفن میگم آفرین نیست سندشو بزن پولش با من. یا اون زنگ میزنه، مثلا مشتری میفرسته دفتر من، یه مشتری از اونها خط داره معامله میشه 500 میلیون، خط داره معامله میشه 800 میلیون تومان، میفرسته دفتر من میگه آقا سندشو منتقل کن به نام ما، پولشو برای مشتری واریز کنیم. مثلا به مشتری کرج تهران نمیتونه بره دفتر شخص، میفرسته به عنوان همکار دفتر من این تبادل و مراوده هایی که ما تو کار خودمون داریم، میفرسته دفتر من، میگه آقا مشتری دارم میفرستم مثلا فلان خط رو دارم میخرم، همین چند وقت پیش بود 105 66 56 همچه خطی بود. یکی از دوستان فرستاد، آقای بخشیپور، یکی دفتر سیمرغ، دفتر معروفی هم از تهران، معامله شد 300 میلیون تومان. مشتری رو تماس گرفت و هماهنگ کرد، من میفرستم دفتر شما. فرستاد دفتر ما سندش رو به نام اون شخص منتقل کردیم، بحث 300 میلیون جابجایی بود و مشتری نشست، پولش از طرف همکار ما برای مشتری واریز شد و کار انجام شد، پولش رو گرفت و مشتری رفت. این چجوری شکل گرفت؟ نه اونجایی شکل گرفت که ما این اعتبار و ارتباط و اعتماد و متقابل با هم ایجاد کرده بودیم. یعنی از پایه شروع شد، با هم دیگر شناخته بودیم، برای هم مشتری فرستاده بودیم، با هم معامله کرده بودیم، از 10 میلیون 20 میلیون 30 میلیون 100 میلیون. ایشون حالا یه معامله هم باشه 1 میلیارد، یه معامله هم باشه احتمالاً 5 میلیارد، ما این اعتماد رو با هم داریم. طرف کاسب قدیمیه، من میشناسمش، معامله کرده، معامله سنگین تو این رنج کرده، مشکلی نداره، بک‌گراندش بک‌گراند خوبیه، تو بازار اعتبار داره، بنابراین ما این اعتماد رو میکنیم و با این تلفن شما 300 میلیون معامله 300 میلیونی انجام میشه، معامله 500 میلیونی 10 میلیاردی 20 میلیاردی تو املاک سنگین تو تهران و حتما این تعاملات انجام شده و میشه. این به خاطر اینه که شما اون اعتبار و ارتباط و اعتماد رو بین خودتون و همکارتون و حتی مشتریا ایجاد کردیم. ما الان داریم دیگه تو پیجمون، یعنی بیانیه 10 میلیونی و 20 میلیونی یه چیز خیلی راحت، یه طرف پیج رو میبینه، رضایت مشتری رو میبینه، لوکیشن دفتر رو میزنه، تو گوگل میاره قبلا یا با ما معامله کرده یا نکرده، به هر حال اون اعتماد ایجاد میشه و این اعتماد و اعتبار بچه‌ها تو کار خیلی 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 مهمه. وقتی شما میخواید یه قراردادی ببندید، وقتی میخواید شما یه بیزینسی رو استارت بزنید یا ادامه بدید و قوی ترش کنید، مجبورید بچه‌ها. زندگی یعنی اعتبار، ارتباط، زندگی یعنی اعتبار. به شما باید اعتماد کنن مردم. حتی یه حرفی میزنید، یه کاری میخواید بکنید، یه ارتباطی رو میخواید شرک بدید، یه لینک بذارید، با این طرف حالت خیلی ساده است دیگه تو زندگی شخصی، بسته به اعتبارتون به آدمایی که زنگ میزنید و آدمایی که میشناسید. زنگ میزنید آقا 10 میلیون برای من پول بزن تا فردا، 20 میلیون برای من
پول بزن تا فردا. بنابراین همینجور تو بحث کار هم، تو بحث بیزینس هم این داستان خیلی خیلی مهمه و حتما باید به شکل گیری و قوام بخشیدن و به محکم شدنش اهمیت بدید و روش کار کنید. اصلا بحث این هم نیست که آدم درونگرایی هستید، برونگرایی هستید، آدمی هستید که تعامل اجتماعی کم دارید. این لازمه زندگی شماست، لازمه ارتباطات اجتماعی شماست. اگه بخواید قوی بشید، من خودم همسرم مثلا آدم درونگراییه، خیلی اهل شاید بیرون رفتن و مسافرت و مهمونی نیست، ولی اعتبار خیلی بالایی داره. آدمایی که صحبت میکنه وقتی یه قولی به کسی میده سریع قولش رو انجام میده، به حرفش پایبنده. وقتی قراره پول جابجایی کنه به من فشار میاره فلانی، من به قول دادم باید این پول جابجا شه یا باید این کار انجام بشه. بنابراین اعتبار و ارتباطات خیلی خیلی تو داستان. اصلا زندگی شخصی اصلا کاری با بیزینس هم نداریم، تو زندگی شخصی شما خیلی مهمه. ضمن اینکه بیس کسب و کاری هست که شما میخواید راه بندازید یا ادامه بدید یا گسترشش بدید و بزرگش کنید. استفاده از امکانات شاید جسته و گریخته تو ویدیوهای قبلی هم گفتم. میگم من وقتی که 2 سال و نیم پیش کارمو شروع کردم نه دفتری داشتم نه بنابراین داشتم که هزینه‌ای بخوام بکنم واسه ایجاد شغل و کار و دفتری. حالا یه بسته به سنم یه محافظه کاری هم داشتم که بالاخره یه درآمد محدود و بازنشستگی داشتم، می‌خواستم به کاری شروع کنم. این بود که رفتم با دفتر همکارم صحبت کردم، آقا من می‌خوام وارد یه کاری بشم، وارد یه بیزینس جدیدی بشم. از امکانات و دفتر ایشون من استفاده کردم. یه دفتری بود داشت کار می‌کرد به صورت معمولی، مثلا یه دفتر پیشخانه معمولی با یه گردش مالی خیلی معمولی. از این امکانات من استفاده کردم و شروع کردم اونجا کار کردن. با طبق صحبت‌های قبلی که کردم، با اون پشتکار، با اون عشق، با اون علاقه به کار، با اون شناخت نقطه قوت روابط عمومی خودم که تو کار داشتم، کارو توسعه دادم، پیشرفت دادم. استفاده از شما میتونی پیج مثلا از دوستات آشنا مثلا پیج می‌خوای راه بندازی، دختر خاله، پسر خاله، نمیدونم دوست من عزیزم منو استوری کن، من میخوام آشپزی آموزش بدم منو استوری کن، من میخوام زبان آموزش بدم، من میخوام خدمات موبایل آموزش بدم منو استوری کن. همینجوری خود با استفاده از امکانات که هستن دیگه، خیلی هستن. من خودم اول همینجوری شروع کردم دیگه، همیشه همین الانش هم همینه. یعنی با اینکه پیج اون نزدیک 60 تا کمک آقا مهدی، حالا پیج یوتیوب اون یا پیج اینستاگرام اون خب فالوور بالایی داره، همین الانش هم خیلی موقع میبینید پیج شخصیم باز استوری میکنم، از دوستان خواهش میکنم آقا لایک کنید، استوری کنید. اینا امکاناتیه که بالقوه است دیگه، دست ماست. یه دختر خاله که مثلا 100 تا فالوور داره، 200 تا 500 تا 1000 تا فالوور داره، به واسطه رابطه‌ای که با اون داره حتما این کار انجام میده. چیز مهمی، یعنی هزینه‌ای قرار نیست بده. اگه شما واسش اعتباری داری، اگه شخصیتی داری، حتما استوریت میکنه، حتما کار میکنه، کامنت میذاره رو کارات. خیلی دوستان هستن حالا به ما لطف دارن، حالا یه مقدار که اعتماد رفته بالا، همینجوری به صورت شخصی ما کسی که بیزینسی با ما رابطه‌ای نداره، رابطه خویشاوندی داره، رابطه دوستی عقب داره، رابطه همکاری قدیمی داره، محبت میکنن، ما رو استوری میکنن، لایک میکنن، کامنت میکنن. اینا امکاناتی که شما داری و میتونی تو کسب و کار، تو بیزینس، اگه میخوای یه بیزینس جدیدی شروع کنی ازش استفاده کنی. علاقه به کار و نه پول رو، اینه که توضیحش یه مقدار تو بخش قبلی دادم. اینه که شما اگه نیت کنی مثلا 2 تا 4 تا بخوای بکنی، میگه آره من میخوام برم یه مثلا الان خیلی مودم شده مثلا میخوام برم یه کافه بزنم حساب کتاب کنی، آره یه قهوه میزنم مثلا 10 تومن هزینه‌شه، میدم به مشتری 50 تومن فلان. خیلی بخوای رو این داستان حساب کنی زیاد رو کاغذ ممکنه جالب در بیاد. حالا 10 نفر که تو روز میان تو این منطقه قهوه بخورن، یا مثلا 5 نفر که میان نسکافه بخورن، چای بخورن، 2 تا 4 تا مون مثلا ماهی 40 میلیون 50 میلیون واسط میندازن. میری تو عمل کلی هزینه میکنی، مغازه میزنی، کافه میگیری، فلان میکنی، میبینی نه واقعا اونجوری نیست. ولی اگه با عشق انجام بدی، مثلا مشتری که میاد همون قهوه رو بگیره، یه برخوردی میکنی که دفعه بعد دوستش هم میاره، دفعه بعد فامیلش هم میاره، سری بعد اون برخورده باعث میشه این علاقه است، علاقه به اون کار است. یا وقتی داری خط خیاطی مثلا آموزش میدی، با یه عشق این کار انجام میدی، این عشق از دوربین منتقل میشه، از تو اینستاگرام منتقل میشه، طرف درک میکنه، مردم دقیقاً میگیرن که شما اینو با علاقه انجام دادی یا نه داری مثلا این یه وظیفه یا این کار روتین داری انجام میدی که مثلا بخوای یه کاری انجام بدی. اینا منتقل میشه و جواب میده به شما. یعنی که کاری که اگه با علاقه باشه، با عشق باشه
و به بحث مالی نه که توجه نکنیم، بحث مالی خیلی بحث مهمیه، حتما ما نیاز داریم، میخوایم فعالیتی کنیم از فعالیت پول در بیاریم، ولی مهم اینه که چقدر به اون فعالیت علاقه داری و چقدر داری با عشق اون فعالیت رو انجام بدی. هرچند اون درصد عشق، درصد اون علاقه بالا بره، میزان درآمدی که در آینده میاد سمتش بیشتر میشه. و مطمئن باشید این یه حالت بدبستون داره، یعنی شما یه کاری علاقه داری، یه علاقه ابتدایی داری، شروع میکنی، بعد یه پولی اون تا کاره بهت میرسه، این پول باعث میشه انگیزه میشه، این کاری که من داشتم این بود دیگه. بنابراین وقتی که عشق هست، کاره هست و پولم خود داره توش میاد، این عشق این مضاعف میشه دیگه. یعنی شما وقتی که پول میاد، پول خیلی بچه‌ها بحث مهمیه توی درآمد. اینجوری هم نیستش که بگید نه من به علاقه، مگه پول نباشه شما به هیچ علاقه‌ای نمیتونی برسی. اینه که شما بحث اینه، شما اینی که این علاقه و این کسب درآمد رو توأم بکنی با هم، خیلی مهمه. ولی علاقه در ابتدا و شروع کار خیلی مهمتره، چون علاقه باعث میشه که با جون و دل انرژی بذاری تو کار. همون بعضی که اینجا گفتم توی سخت کوشی گفتم همه کار بکنی واسه بیزینسی که میخوای شکل بگیره یا بیزینسی که داری و میخوای گسترشش بدی. و این درآمد اومدنه و این پول اومده و این آزادی مالی که بهت میده، هی باعث میشه که هی پشت سر هم شکل بگیره و درآمدی که میاد میتونی به علاقه دیگه ای که تا الان داشتی و نتونستی بهشون اهمیت بدی، حالا کلاس موسیقی هست، خیلی علاقه‌های مختلف، سفر هست، نمیدونم فلان هست، بالاخره عشقایی که ما تو زندگی میتونیم بکنیم، تفریح‌ها و لذت‌هایی که ما تو زندگی میتونیم ببریم، همشون به واسطه‌های مالی اکثر 99% به وجود میاد. اینو بتونیم ما با هم توأم کنیم و با هم همسان کنیم، هم راستا کنیم، یعنی علاقه‌ای که داریم و درآمدمون رو توی راستا بکنیم، جزء کارآفرینای موفق، جزء آدمای موفق و تو اطرافمون تو شاخص بسته به اون درصدی که میتونیم این دوتا رو با هم همراستا کنیم. خیلی ممنون که تا این لحظه این ویدیو رو با من دنبال کردید. ممنونم. لینک های ما رو فراموش نکنید، لینک تلگرام، لینک واتساپ، لینک تلفن های من هم این زیر هست. منتظر کامنتاتون هستیم حتما در مورد هر ایده کاری، در مورد هر نظری که دارید و اگه پیشنهادی دارید که ویدیو واسش بسازیم، مراقب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، یا علی.